Bonsoir. Bonsoir mes amis. Salut. Salut. Comment ça va? Merci Sarah. Et vous? Vous êtes en forme? Salut. Bonsoir mes amis. Ok. Quoi de neuf? Je vais bien. Et vous? Bonsoir. Salut. خب امیدوارم که تا اینجا آخر هفته خیلی خوبی رو گذرونده باشید و اینکه به خاطر اینکه هفته پیش ژلپش دو نداره سحر جان ژلپش سوپر به خاطر اینکه هفته پیش حالا به دلیل ضعیف بودن اینترنت نتونستیم لایومون رو برگزار کنیم. این هفته باز من در خدمتتون هستم. خیلی توضیح نمیدم، سریع بریم سراغ بخش 4 با یک هفته البته تأخیر. خب فقط به هم بچه ها اوکی بدین که صدا و تصویرم خوبه تا خیلی سریع بریم سراغ درسمون. Sujet c'est la politique. La politique, section numéro 4, vocabulaire thématique. البته فکر کنم توی لایو برعکس نشون میده تصویر رو، اما vocabulaire thématique. اگر کتابو ندارید میتونید توی کانال تلگرام فرانسه دان لاغو دانلودش کنید و توی این مبحث میخوایم راجع به لغت‌ها، راجع به اصطلاحاتی که مربوط به سیاست هستن صحبت کنیم که به نظرم خیلی مهمه که بدونیمشون. اگر سوالی دارین بچه‌ها بپرسین. بونسوار. اگر سوالی دارین بپرسین که یه خیلی سریع بریم سراغ لا پولیتیک. قبل از اینکه شروع کنیم اگر سوالی دارین حتما بپرسید. Pas de questions, ça marche? Donc, c'est parti. Ok, mes amis. C'est page 23. بچه اگر صفحه‌ش رو میخواین، صفحه 23. Page 23. La politique. اوکی. L'essentiel. بچه اینجا 4 کادر هستش که میاد لغات یا وکابولرهای مختلفی رو در مورد سیاست به ما میگه که خب خیلی هم مهم هستن، چون معمولا سیاست سوژه‌ایه که خیلی کمتر راجبش صحبت میشه و به نظر من خیلی مهمه که اینا رو بدونیم. طبق روال قبل با هم این 4 کادر رو میخونیم، با هم تعامل داریم و بعدش میریم سراغ تمرین ها خیلی مهمن. چرا؟ خب چون یک در واقع آزمونی هن دیگه. شما لغت ها رو میخونید و تمرین ها رو انجام میدیم ببینیم که چقدر از اون لغت ها متوجه شدیم و حالا باز انگار اون لغت ها دوره میشن. خب بریم سراغ لا پولیتیک، ل رژیم پولیتیک. اول بریم راجع به حکومت های مختلف سیاسی صحبت کنیم. ل رژیم پولیتیک. اون دموکراسی که همون دموکراسی میشه. اون منارشی که میشه حکومت پادشاهی. توی پرانتز براتون 2 لغت آورده. un roi که میشه شاه. une reine که میشه ملکه. un roi salut. un roi une reine شاه ملکه. excellent. oui حکومت پادشاهی یا شاهنشاهی.
اینجا مهم بچه‌ها دقت کنید. اون دیکتاتور این میشه حکومت دیکتاتوری. ان دیکتاتور به معنی همون دیکتاتوره. پس این دوتا رو نباید مثلا ان دیکتاتور رو بگیم حکومت دیکتاتوری. نه. اون دیکتاتور، ان دیکتاتور. وی اکسلان دیکتاتور. و آخریش لانارشی که توی فارسی بهش میگیم آنارشیسم، معمولا مخالف حکومت مرکزی یا نظام دولتی هن. و توی پرانتز باز آنارشیست. les dirigeants, les responsables. Un homme politique, une femme politique که با هم دیگه میشن les politiques. Le président de la République مؤنثش میشه la présidente de la République. بگید معنیش چیه؟ Le président de la République چه معنی داره؟ Qu'est-ce que ça veut dire؟ Le président de la République معنیش میشه رئیس جمهور. وی مانیفیک مرسی که حالا مؤنثش میشه مرسی. وی مؤنثش میشه la présidente de la République. Le gouvernement همون دولت میشه le gouvernement. اما اینجا یه چالشی براتون دارم بچه‌ها. توی درس فکر کنم لکولوژی که داشتیم با هم یاد میگرفتیم یک صفتی داشتیم. گوورنمان میشه همون دولت. حالا میخوام اون صفت رو ببینم یادتون هست یا نه. میخوام بگم یک مؤسسه یا یک نهاد دولتی. همونطوری که قبلا بهتون گفته بودم بچه‌ها بهتر اسم رو با فعلش یاد بگیریم، با صفتش یاد بگیریم، یعنی یک مجموعه کامل داشته باشیم. حالا به هم بگید گوورنمان میشه دولت. دولتی چی میشه؟ میخوام صفتش رو به کار ببرم. دولتی. vous savez میدونید؟ کی میدونه؟ دولتی میشه gouvernemental. Le gouvernement merci. gouvernemental excellent سحر. gouvernemental این صفتش هست. حتما یادداشت کنید بچه‌ها. مثلا کنار le gouvernement یه پرانتز باز کنید بنویسید gouvernemental adjectif. Le premier ministre. بچه‌ها خیلی دقت کنید. من این اشتباه رو زیاد دیدم که میگن حالا گاهن شنیدم بچه‌ها میگن le premier ministre در حالی که le premier ministre آخرش رو تلفظ نمی کنیم. le premier ministre la première ministre. La politique. Sujet, c'est la politique. داریم راجع به سیاست صحبت میکنیم. صفحه 21 کتاب وکابولر تماتیک. Le premier ministre, la première ministre. همون وزیر که دوتاش با هم میشه les ministres. Le parlement که میشه مجلس. Le parlement. Les députés میشه نماینده هایی که حالا توی مجلس کار میکنن.
بچه‌ها من همینطوری میخونم میرم. شما اگر سوالی دارین حتما بپرسین توی کامنت ها. من حتما نگاه میکنم. بریم سراغ کادر بعدی. Le spectre politique. Excellent. نمایندگان. وی دپوته. میریم سراغ کادر بعدی. La gauche, l'extrême gauche. اوکی، اینو شما به من بگید. Qu'est-ce que ça veut dire la gauche؟ معنیش چیه؟ البته الان معنیش توی حوزه سیاست چیه؟ La gauche. کی میدونه معنیشو؟ چپگرا. مانیفیک. مرسی. خود گوش به معنی چپ، سمت چپه. La gauche, l'extrême gauche به معنی چپگرا یا حزب چپه. مرسی وی. Un parti de gauche c'est progressiste. وی، جناح چپ. مرسی. پروگرسیست در واقع میشه پیشرفتگرا، کسی که به پیشرفت و ترقی اعتقاد داره. برعکسش میشه la droite. l'extrême droite. برعکسش la gauche، چپگرا، حزب چپ. la droite، حزب راستگرا. Un parti de droite conservateur یعنی محافظه کار، کسایی که اعتقاد دارن سنت ها و ارزش های جامعه باید حفظ بشه. و لیبرال یعنی آزادی خواه. پس یه بار دیگه براتون میخونم. La gauche, l'extrême gauche, un parti de gauche progressiste, la droite, l'extrême droite, un parti de droite, conservateur et libéral. وی. بریم سراغ کادر آخر. Les élections. بچه‌ها به هم بگین qu'est-ce que ça veut dire les élections. Les élections, qu'est-ce que ça veut dire؟ به چه معنیه؟ مرسی. برافو سحر. انتخابات. سوپر. وی، انتخابات. les élections که مدل‌های مختلفی هم داره. وی، مرسی. انتخابات مدل‌های مختلفی هم داره. comme local. salut ندا. comme local، انتخابات محلی. comme municipal، انتخابات شهری. comme régional، انتخابات منطقه‌ای. comme national، انتخابات کشوری یا ملی. un vote یعنی رای. un vote. un bulletin de vote. اون برگه رای بهش میگیم un bulletin de vote. حالا همونطوری که قبلا هم گفتیم الان میدونیم که رای میشه un vote. حالا به هم بگید رای دادن چی میشه؟ فعلش رای دادن. وی رای، برگه رای. اکسلان. حالا به هم بگید رای دادن چی میشه؟ فعلش. یه پرانتز باز کنید حالا بالا یا سمت چپش به هم بگین که vote. سوپر. مرسی سحر. وی، مرسی آزین. vote. پس حتما توی پرانتز بغلش اینو بنویسید. vote. حالا یه سوال دیگه ازتون دارم. j'ai une autre question. حق رأی چی میشه؟ اینو به هم بگید. vote. وی. vote. حالا حق رأی چی میشه؟ حق رأی.
voter oui, un vote, voter. Le droit de vote. مرسی سحر. فقط از اسمش استفاده میکنیم، یعنی دیگه از فعل استفاده نمی کنیم. میگیم مرسی oui. Le droit de vote. Le droit de vote. حق رأی. Magnifique. Merci beaucoup. Ok. On continue. Les candidats. Les candidats. که خب توی فارسی هم میگیم کاندیدا. اون کسایی که توی انتخابات شرکت میکنن. Les citoyens. Les citoyens. Les électeurs. Les électeurs. خب ببینید اینجا دنبال یک پکیج میگردیم. انتخابات میشه الکسیون. کسایی که توی انتخابات شرکت میکنن و رأی میدن میشن les électeurs. رأی دهنده ها. اینطوری بچه ها باید پکیج جمع کنیم ها. اسم، انتخابات، حالا اونایی که تو انتخابات شرکت میکنن، اونایی که کاندید میشن که میشه les candidats. اونایی که رأی میدن les électeurs. Les résultats électoraux. Les résultats électoraux. Les scores. که فکر کنم بدونید معنیش چی میشه. نتایج انتخاباتی. یعنی اون نتایجی که انتخابات داره بهش میگیم les scores یا les résultats électoraux. اوکی. حالا یه نکته خیلی مهمی اینجا میخوام بهتون بگم بچه ها. اینو حتما یادداشت کنید. دقت کنید. Les élections, les électeurs. Merci, oui. به این صفت دقت کنید بچه ها. électoraux. خب این یه صفت جمعه دیگه، چون les résultats جمعه. اما شکلش عوض شده. اینو شاید خیلیاتون بدونید که بعضی از کلمه ها یا حالا صفت ها هستند که وقتی جمع میشن شکلشون عوض میشه. مثل این مفردش چی بوده؟ مفردش بوده الکتورال. حالا جمع که شده الکتورو. یا مثلا انیمال، انیم. انیمال، انیمو. اینو شما به هم بگید. مال میشه درد. مال. حالا میخوام بگم دردها. اینو چطوری جمع باید بکنم؟ مال میشه درد. حالا میخوام بگم دردها. به هم بگید چی میشه جمع مال؟ Excellent, merci. Mo. نه تغییر میکنه مثل انیمال که میشه انیمه. مال میشه مو. travail, travaux. merci. oui. یه مثال دیگه travail, travaux. پیش اومده که مثلا برای travail اگر بخوایم جمعش کنیم مثلا من دیدم که اسم میذارن بچه ها زبان آموزا که نه اشتباهه بچه ها. travail میشه travaux. mal میشه م. malgré c'est différent یعنی علی رغم چیزی. malgré اصلا کاملا فرق میکنه. merci oui اوکی. این 4 تا کادر تموم شد بچه ها. سوالی دارین؟ اگر سوالی دارین ازم بپرسین در مورد این 4 تا کادر که بریم سراغ 2 تا تمرین. فکر کنم با تمرینای این کتاب سالو
فکر کنم با تمرین این کتاب آشنایید، چون یک روند خیلی یکسانی رو داره دیگه. یعنی مثلا تمریناش تقریبا مدلش یکیه. بریم سراغ تمرینا. Exercice numéro 1. Retrouvez dans la liste ci-dessous le nom correspondant à chacun des verbes suivants, sans oublier l'article. Salut. اوکی. فکر کنم متوجه شدین. چی میگه؟ میگه چی؟ میگه که توی این لیست هایی که حالا تا الان خوندیم اسمهای مربوط به هر کدوم از این فعل هایی که اینجا آورده رو بگید. این دقیقا همون حرفیه که ما همش داریم میزنیم. اسمو با فعل یاد بگیرید، با صفت یاد بگیرید. این تمرین خوبیه بچه ها. شما به هم بگید. اینجا 3 تا فعل آورده. مثلا یه اگزامپل هم آورده. voter un vote. voter un vote. élire. élire. élire c'est-à-dire choisir. انتخاب کردن یا برگزیدن. به هم بگید که اسم élire چی میشه؟ élire این فعلش هست. حالا اسمش چی میشه؟ به معنی برگزیدن یا انتخاب کردنه. اسمش میشه انتخابات چی میشد؟ Merci. Élection. Oui. Une élection. اینو قبلا هم گفتیم بچه ها. کلمه هایی که سیون دارن آخرشون مؤنث هستن. Une élection. Merci. Oui. Une élection. پس élire اسمشه فعلشه. désolé. élire فعلشه. Une élection اسمشه. diriger فعل بعدی. diriger اسمش چی میشه؟ diriger. diriger به معنی هدایت کردن و اداره کردنه. بهتر بگیم اداره کردن. diriger فعلشه. اسمش چی میشه؟ choisir. oui oui choisir به معنی choisir هستش. élire. dirigeant. merci. bravo. un dirigeant مذکر. un dirigeant. un responsable. le dirigeant. excellent. merci. و در آخر gouverner. اینو فکر کنم که بدونید. gouverner به معنی حکومت کردن بچه ها. gouverner میشه چی؟ اسمش gouverner. gouvernement. oui merci Sahar. super. un gouvernement c'est masculin. un gouvernement. merci beaucoup. super. deuxième exercice. gouvernement. oui oui merci. le gouvernement. deuxième exercice. associer le terme à sa définition. associer یعنی وصل کنید. میگه که 4 تا کلمه داده. میگه اینا رو وصل کنید به معانیشون. برای بچه‌هایی که کتاب رو ندارن من یک دور از روی کلمه ها و معنی ها میخونم. شما حالا در حین خوندن من نگاه کنید یا گوش بدید و سعی کنید که معنی های درست رو به هر کلمه ربط بدید. کلمه هامون اینا هستند. le parlement. une dictature.
l'extrême droite, une démocratie. Numéro 1. Régime politique dans lequel une personne ou un groupe exerce tous les pouvoirs de façon autoritaire. Numéro 2. Régime politique dans lequel c'est la majorité du peuple qui gouverne à travers le vote. Numéro 3. Institution composée d'une ou plusieurs assemblées et chargée de voter les lois. Numéro 4. Courant politique caractérisé par un fort nationaliste et un fort attachement aux valeurs traditionnalistes et identitaires. Ok. Mes amis, le Parlement. Numéro 1, numéro 2, numéro 3 ou numéro 4. معنی پارلمان کدوم از این است؟ کدوم از این 4 تاست؟ به معنی ها نگاه کنید. پارلمان. نو. نمرو 1 نو سحر. پارلمان گفتیم به معنی مجلسه. Numéro 3, oui, merci. Numéro 3, institution composée d'une ou plusieurs assemblées et chargée de voter les lois. یک نهادی که تشکیل شده از یک یا چند گرد همایی که مثلا وظیفه‌شون چیه؟ وظیفه‌شون اینه که به قوانین رأی بدن. شارژه دو voter les lois. مسئول رأی به قوانین هستن. Numéro 3. Excellent. Une dictature. Une dictature. Oui. Ça, merci. Numéro 1. Excellent. Oui. Régime politique dans lequel, بچه‌ها highlight کنید, dans lequel une personne ou un groupe exerce les pouvoirs de façon autoritaire. Merci, oui. Numéro 1. میگه که یک حکومت سیاسی که در آن dans lequel یک فرد یا یک گروه قدرت رو به یک وسیله خیلی مستبد اعمال میکنن. یعنی در واقع اتوریتر میشه مستبد و خودرأی. معنی دیکتاتور هستش دیگه، حکومت دیکتاتوری. قدرت رو به صورت مستبد اعمال میکنند. وی. C'est quoi? L'extrême droite. توضیح 3 میشه چه شماره‌ای؟ L'extrême droite. Numéro 4. Excellent, bravo. Numéro 4. بچه‌ها اینو حتما هایلایت کنید. Courant politique. Courant politique. Numéro 4. Excellent. جریان سیاسی. Courant politique. جریان سیاسی. Caractérisé par un fort nationalisme et un fort attachement aux valeurs traditionnalistes et identitaires. همون تعریفی که ما گفتیم بچه ها. گفتیم که حزب راست خیلی اعتقاد دارند به نگهداری ارزش‌های سنتی و هویتی یک کشور. و une démocratie, voilà. Une démocratie, c'est numéro La définition de démocratie, c'est numéro 2. Excellent, bravo. Numéro 2.
salut bonsoir. بچه‌ها به شماره 2 دقت کنید. میگه که حکومت سیاسی که در آن c'est la majorité du peuple، c'est la majorité یعنی اکثریت مردم هستند که حکومت میکنند à travers le vote. این خیلی مهمه. à travers le vote یعنی از طریق رأی. Super, merci mes amis. Voilà la liste. Quelques caractéristiques de la démocratie. یه سری از ویژگی های دموکراسی. داشته اینجا کلمه های خیلی مهمی داریم. اصلا یه ستاره کوچیک قرمز کنار کل این تابلو بزنید چون کلمه هاش خیلی خیلی مهمه. Pour tous les citoyens. برای شهروندا چه حق و حقوقایی هستش؟ اولیشو توی صفحه قبل خوندیم. Le droit de vote. حق رأی. Le droit de vote. دومیش اینو میخوام شما به هم بگید. La liberté d'expression. Qu'est-ce que ça veut dire? La liberté d'expression. که از حقوقی که شهروندا باید داشته باشن la liberté d'expression هستش. Qu'est-ce que ça veut dire؟ به چه معنیه؟ آزادی بیان. Oui, merci سحر. خیلی مهمه. La liberté d'expression. آزادی بیان. Pour les journalistes, la liberté de la presse, آزادی رسانه، یا میتونیم بهش بگیم liberté médiatique. La liberté de la presse, liberté médiatique. Pour les différents courants et l'opposition, برای جریان‌های مختلف چه حقی هستش؟ Le pluralisme ou le multipartisme. این دوتا یعنی چی بچه ها؟ یعنی اینکه نظام چند حزبی یا پلورالیسم میگیم کثرت‌گرایی، یعنی حزب‌های مختلفی باشن و اجازه بیان اعتقاداتشون رو داشته باشن. این حزب‌های مختلف که گاهن میتونن مخالف هم باشن اجازه گفتن عقایدشون رو داشته باشن. L'organisation d'élections libres et régulières. L'organisation d'élections libres et régulières. régulière میشه بچه ها منظم. میگه که یک انتخابات منظم و آزاد داشته باشند. و در آخر pour le pouvoir en place. pour le pouvoir en place. بچه pouvoir en place میشه اون قدرتی که حاکمه توی یک کشور. La séparation des pouvoirs. Le pouvoir exécutif. Le pouvoir exécutif. Le gouvernement میشه قوه مجریه. Le pouvoir législatif. Le pouvoir législatif. Le parlement. قوه مقننه. Le pouvoir judiciaire. Le pouvoir judiciaire. یا شما به من بگید چه قوه‌ایه؟ Le pouvoir judiciaire. شما به هم بگید. اولی که شد قوه مجریه، دومی شد مقننه، حالا سومی میشه excellent قضایی. مرسی. وی excellent دادگستری قضایی. وی les juges یعنی قضات قاضی ها. les juges
et les magistrats. رؤسای دادگاه. les magistrats. مرسی. سوپر mes amis. اکسلان. ممنونم از اونایی که شرکت میکنن، تعامل میکنن. سه سوپر. خب اگر سوالی دارین بچه‌ها حتما بپرسین که بریم سراغ بخش مهم. اون بخشی که باید مداد توی دستتون باشه، هایلایتر تو اون یکی دستتون. بچه‌ها این صفحه لانتروتین خیلی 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 مهمه. بله مقننه مجریه قضایی. 3 تا قوه هستن. اوکی. C'est parti. L'entretien. یک مصاحبه اینجا هستش که خب میتونید حدس بزنید در مورد سیاسته. بریم این مصاحبه رو بخونیم و روی کلمه های مهمش، روی ساختارهای مهمش کار کنیم. بچه‌ها خیلی بخش مهمیه. C'est parti. اوکی. Rosalie, experte en politique internationale et spécialiste de la démocratie, répond à quelques questions sur les caractéristiques de ce régime. Ok. Répond à quelques questions. این بچه خیلی مهمه. میدونید که یه سری از فعل‌ها حرف اضافه ندارند، یه سری از فعل‌ها حرف اضافه دو دارند، یه سری از فعل‌ها حرف اضافه ا دارند. بچه‌ها جواب دادن به چیزی، حالا به یک سوالی، به یک آدمی، میشه répondre à. Répond à quelques questions. روزالی که حالا متخصصه توی سیاست بین الملل و حوزه تخصصیش هم دموکراسی هستش، به چند تا سوال پاسخ میده در مورد چی؟ sur les caractéristiques de ce régime. درباره چیزی. sur. Journaliste, la démocratie est-elle selon vous le meilleur des régimes politiques? از نظر شما. selon vous. selon vous یعنی از نظر شما. d'après vous. آیا بهترین نظام، آیا دموکراسی بهترین نظام، بهترین le meilleur des régimes politiques، بهترین نظام سیاسی؟ بچه le meilleur یا la meilleure میشه بهترین. مثلا le meilleur film، بهترین فیلم. le meilleur livre، بهترین کتاب. اینو شما به من بگید. میخوام این جمله رو بگم این بهترین مدرسه است. میخوام بگم این بهترین مدرسه است. با توجه به این ساختار اول از همه اینو هایلایت کنید. le meilleur. بعد به هم بگید که بهترین مدرسه. میخوام بگم این بهترین مدرسه است. چطوری میگم جمله‌مو؟ این بهترین مدرسه است. Meilleure école. Meilleure école. Oui. Meilleure école. اوکی. بچه‌ها صدای منو دارید؟ صدای من اوکیه؟ C'est la meilleure école. Excellent. Oui, oui. C'est la meilleure école. Meilleure école, oui. Ça a fait attention. Le nom école, c'est féminin. La meilleure école. Bon, ok. Merci, merci. C'est la meilleure école. Super. Excellent, mes amis.
پس سوال اولش این بودش، به نظر شما آیا دموکراسی بهترین نظام سیاسیه؟ غزالی در جواب چی میگه؟ La démocratie libérale est en tout cas considérée en Occident comme le régime qui permet le mieux de respecter la liberté et la volonté du peuple. حکومت دموکراسی چه حکومتی در نظر گرفته میشه؟ چطوریه؟ تعریفش چیه؟ تعریفش اینه که به بهترین شکل، به بهترین حالت چیکار میکنه؟ احترام میذاره. رسپکته یعنی قول میده که احترام بذاره. رسپکته la liberté به آزادی et la volonté du peuple به اون اراده مردم، اون خواسته مردم، به اینکه مردم آزادی بیان داشته باشن، به اینها احترام میذاره. Les individus élisent leurs représentants qui sont en charge de voter les lois au parlement. بچه اینو فعلشو یاد گرفتیم، فعل الیر. میگه که افراد انتخاب میکنن برمیگزینند همون انتخاب میکنند کیو؟ نماینده هاشون رو که مسئول رأی دادن به قوانین در اون مجلس هستند. پس اینجا بچه ها باید چی رو هایلایت کنید؟ sont en charge de، مسئول چیزی بودن. être en charge de. En ce sens, on peut dire que le peuple se gouverne lui-même. در واقع مردم دارند خودشون به خودشون حکومت میکنن توی یک حکومت دموکراسی. lui-même یعنی خودشون. اصلا خیلی مهمه. moi-même یعنی خودم. toi-même یعنی خودت. حالا میخوام بگم خودمون. اینو چطوری میگم؟ به هم بگید. میخوام بگم خودمون. moi-même میشه خودم. toi-même میشه خودت. lui-même میشه خودش. حالا میخوام بگم خودمون. چی میگم؟ moi-même میشه خودم. وی. حالا میخوام بگم خودمون. ما. خودمون. nous-mêmes. excellent. nous-mêmes. super. nous-mêmes. oui. خودمون. cependant, dans les faits, l'existence d'institutions démocratiques ne suffit pas à faire une démocratie réelle. Cependant, با این حال، cependant در واقعیت میگه وجود یک نهاد دموکراتیک فقط کافی نیستش برای اینکه یک دموکراسی واقعی بسازیم. پس اینجا چی رو باید هایلایت کنید؟ ne suffit pas. کافی نیست. ne suffit pas. سوال دوم ژورنالیست. qu'entendez-vous par démocratie réelle؟ من اگر اولین بار این جمله رو ببینم خب میگم که qu'entendez-vous. فعلمون چیه؟ فعل entendre هستش. به ذهنم میره که میگه چی میشنوید؟ نه. بچه دقت کنید، فعل entendre اینجا به معنی اینه که منظورتون چیه. میگه منظورتون از دموکراسی واقعی چیه. پس دقت کنید، یکی دیگه از معانی فعل entendre به معنی منظوری داشتنه. میگه منظورتون از دموکراسی واقعی چیه. Certains États ne présentent qu'une apparence de démocratie. میرسیم به مهمترین بخش اینجا. مهمترین بخش این entretien. دقت کنید به جمله. Certains États ne présentent
aucune apparence de démocratie. من این جمله رو میبینم میگم که خب نو دارم توی جمله، پس حتما جمله منفیه، در حالی که جمله‌مون منفی نیستش بچه ها. نو که وقتی که توی جمله میاد چه معنی میده؟ اینو شما به من بگید. نو و که وقتی توی جمله میاد چه معنی میده؟ الان آیا اینجا منفی جمله‌ام؟ آیا یه معنی خاصی داره؟ منظورش چیه؟ نه که seulement excellent bravo فقط دقت کنید oui seulement میگه که بعضی از دولت‌ها فقط یک حالت ظاهری دموکراسی رو ارائه میدن. بچه فقط سوپر مانیفیک مرسی بوکو خیلی مهمه، میتونید باهاش یه عالمه جمله خوب بسازید. مثلا میخوام بگم که اون فقط فیلم‌های اکشن دوست داره، میگم il n'aime que les films d'action. il n'aime que les films d'action. اون فقط فیلم‌های اکشن دوست داره. حالا اینو شما به من بگید، اون فقط قهوه میخوره یا اون فقط قهوه مینوشه؟ اون فقط قهوه مینوشه. چطوری میتونم این جمله رو بگم؟ اون فقط قهوه مینوشه. میخوام با این ساختار بگمش. اون فقط قهوه مینوشه. میخوام با نه که. Il ne boit que du café. Merci, Sahar. Il ne boit que du café. اون فقط oui, excellent. اون فقط قهوه می نوشه. Il ne boit que du café. اون فقط قهوه می نوشه. پس بچه‌ها خیلی مهمه، هم هایلایتش کنید هم یه ستاره بزنید، خیلی مهمه. پس چی شد؟ گفتش که بعضی از دولت‌ها فقط یک حالت ظاهری دموکراسی رو ارائه میدند. Excellent, il ne boit que du café. C'est le cas par exemple lorsque des élections sont organisées mais qu'il n'y a qu'un bulletin de vote possible. یه مثال میزنه، میگه وقتی مثلا انتخابات برگزار میشه فقط یک برگه رأی ممکن وجود داره. یعنی چی؟ یعنی انتخابای زیادی وجود نداره، کاندیداهای زیادی وجود ندارن. باز اینجا اومده از اون ساختار استفاده کرده بچه‌ها. Il n'y a qu'un bulletin. Il n'y a qu'un bulletin de vote. یعنی فقط یک برگه رأی ممکن وجود داره. انتخابا محدودن، گزینه‌ها محدودن. Les électeurs n'ont pas le choix entre différents candidats de différents partis. میگه اونایی که رأی میدن انتخابای محدودی دارند، انتخابی ندارند. n'ont pas le choix گزینه‌ای ندارند بین حالا کاندیداهای مختلف و کاندیداهای مختلف از حزب‌های مختلف. بچه اینجا پختی به معنی حزبه. L'opposition n'est pas autorisée. Par conséquent, le gagnant du scrutin est connu d'avance. اینجا من یه سوالی ازتون دارم. Qu'est-ce que ça veut dire le gagnant? Le gagnant. به چه معنیه؟ Le gagnant. توی این جمله که میگه par conséquent le gagnant du scrutin به معنی همون الکسیون یعنی انتخاباته est connu d'avance. اون فعلشه، گنیه به معنی به دست آوردنه. اینجا گنیان برنده. excellent. oui. Le gagnant بچه‌ها به معنی برنده هستش. فعلش میشه گنیه، اسمش میشه le gagnant. حالا به هم برعکسش رو بگین.
au contraire برعکسش یعنی بازنده شدن چی میشه؟ نه اسمش بازنده. le gagnant میشه برنده. بازنده چی میشه؟ برعکسش این فعلش هستش. perdant excellent bravo. perdant avec a. ok non a. perdant. le gagnant le perdant. excellent. perdu صفته. مثلا میگم je suis perdu. من گم شدم. je suis perdu. perdant. merci. oui. پس میگه چی؟ میگه برنده انتخابات از قبل مشخصه. De même, une démocratie réelle implique aussi le respect de la liberté d'expression. پس میگه که دموکراسی واقعی شامل احترام به چی میشه؟ لیبرته d'expression. خوندیم آزادی بیان. Tout individu en désaccord avec le pouvoir en place doit être libre d'exprimer une opinion différente sans être inquiété par la censure. میگه که هر فردی en désaccord avec یعنی هر فردی که موافق نیستش، مخالف اون حکومت حاکمه، باید چی باشه؟ باید آزاد باشه. در مورد چی آزاد باشه؟ اکسپریمه اون اپینیون دیفرانت، که نظر متفاوت یا مخالف خودش رو بیان کنه. پس اینجا رو هایلایت کنید. sans être inquiété par la censure. بدون اینکه نگران سانسور شدن باشه. پس این خیلی مهمه. être inquiété par. و سوال سومش. Comment un régime démocratique se met-il en place? Se mettre en place بچه ها یعنی برپا شدن، شکل گرفتن. میگه حالا این حکومت دموکراتیک چطوری شکل میگیره؟ چطوری به وجود میادش؟ Se mettre en place. به وجود اومدن، برپا شدن. L'histoire révèle que la démocratie naît généralement dans le sang, après le renversement du pouvoir en place. میگه تاریخ نشون میده که حکومت دموکراسی معمولاً بعد از renversement، سرنگونی اون قدرت حاکم به وجود میادش. پس renversement میشه سرنگونی. D'abord, le peuple est mécontent de sa condition. D'abord یعنی در ابتدا اون مردم از شرایطشون راضی نیستن. content، mécontent خوشحال، ناراحت، از شرایطشون ناراحتن. پس همین الان اون بالاش خیلی ریز بنویسید content، چون که برعکسش میشه content، mécontent. از شرایطشون راضی و خوشحال نیستند. La contestation grandit, les manifestations se multiplient. اعتراضات grandit بزرگ میشن، گسترش پیدا میکنند. Les manifestations تظاهرات se multiplient افزایش پیدا میکنن. Puis deviennent des émeutes qui sont plus violentes. بعد تبدیل به چی میشن این اعتراضات و تظاهرات؟ تبدیل به émeute. émeute میشه شورش، که معمولا هم چی هن؟ plus violentes، معمولا خشنترن. Les dirigeants à travers les forces de l'ordre tentent généralement de les réprimer. À travers توی صفحه قبل خوندیم، یعنی از طریق، به وسیله نیروی نظامی. tente c'est le verbe tenter،
سعی کردن، میگه سعی میکنند که این اعتراضات و تظاهرات رو چیکار کنند؟ رپریمه، سرکوب کنند. رپریمه. Cependant، با این حال le soulèvement populaire peut être très fort. قیام مردمی، بچه اینجا پاپولر به معنی محبوب نیست، به معنی مردمیه. قیام مردمی میتونه خیلی محکم بشه یا قوی بشه. Il bénéficie parfois même du soutien de l'armée. اینجا رو هایلایت کنید بچه‌ها، این یکی از اون چیزاییه که خیلی خوبه. soutien de، حمایت ارتش. میگه که گاهی میتونن از حمایت ارتش هم استفاده کنن. soutien de l'armée. Il peut alors se transformer en révolution et faire ainsi chuter le régime. بعد میتونه تبدیل به یک انقلاب بشه و باعث شوت لو رژیم، باعث سقوط اون حکومت بشه. désolé. Après cette chute، بعد این سقوط، un grand défi commence. اینو هایلایت کنید بچه ها. میخوام نظر شما رو اینجا بدونم. یعنی چی؟ میگه که après cette chute un grand défi commence. Un grand défi commence. یعنی چی؟ Un grand défi commence. Qu'est-ce que ça veut dire? Quelle est votre opinion sur cette phrase? Magnifique, merci. Oui. یک چالش بزرگ شروع میشه. بچه دفی میشه چالش. یک چالش بزرگ بعد از این سقوط اون حکومت شروع میشه. حالا اون چالش بزرگ چیه؟ qui consiste à installer et à maintenir dans la durée un régime démocratique. بی‌نظمی نه معنی بی‌نظمی نمیده، معنی چالش میده. میگه یک چالش بزرگی شروع میشه که حالا این چالش بزرگ چیه؟ installer et maintenir dans la durée un régime démocratique. برقراری، برقراری و maintenir، حفظ این دموکراسی، این نظم. یعنی برقراری و حفظ این دموکراسی، اینی که خیلی مهمه. این اون چالشه. آیا ما بتونیم دموکراسی رو برقرار کنیم و آیا بتونیم نگهش داریم؟ maintenir، حفظ کردن، نگه داشتن. Ok. Merci mes amis. Est-ce que vous avez des questions? اگر سوالی دارین ازم بپرسین که بریم سراغ تمرین. معنی کدوم معنی چی میده؟ متوجه نشدم. Ok, pas de questions. C'est parti pour exercice numéro 1. C'est la page suivante. Page 26, exercice numéro 1. Vrai ou faux? C'est parti. بچه اینجا 4 تا جمله بهمون داده و جمله ها رو بخونیم و طبق اون متنی که صفحه قبلی داشتیم باید بگیم که درسته یا غلطه. من جمله ها رو برای کسایی که کتاب ندارند میخونم. شما توی کامنت ها به هم بگید که آیا این جمله ها درسته طبق متن یا نه.
Numéro 1. En démocratie, le peuple est représenté par ses élus qui disposent du pouvoir législatif. C'est vrai ou faux؟ یکی مردم این نماینده ها رو، حالا توی یک نظام دموکراسی مردم نماینده ها رو انتخاب میکنن، نماینده هایی که حالا قدرت تصمیم گیری در مورد قوانین رو دارن. C'est vrai ou faux؟ Oui, c'est vrai. Merci, excellent. گفتش توی متن گفت les individus élisent leurs représentants qui sont en charge de voter. Vrai, excellent. Merci beaucoup. Vrai, super. Numéro 2. Selon Rosalie, un régime est véritablement démocratique à la seule condition que des élections soient organisées de temps en temps. C'est vrai ou faux؟ Selon Rosalie، بچه خیلی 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 مهمه. به نظر روزالی. الیر فعلمون هستش سحر جان، یعنی برگزیدن، انتخاب کردن. الو میشه منتخب اسم ces élus. Ok, numéro 2. C'est faux. Excellent, bravo. میگه که تنها شرط نظام دموکراسی اینه که حالا مثلا انتخاباتش به صورت دوره‌ای برگزار بشه. Non, c'est faux. خودش گفتش که l'existence d'institutions démocratiques ne suffit pas. کافی نیست. C'est faux. Numéro 3. Selon Rosalie, la démocratie réelle implique le respect du pluralisme politique. C'est vrai ou c'est faux? Selon Rosalie, la démocratie réelle implique le respect du pluralisme politique. pluralisme رو یاد گرفتیم توی اون کادره. گفتیم که یعنی حزب‌های مختلفی وجود داشته باشه. کثرت‌گرایی اگر اشتباه نکنم. C'est vrai ou c'est faux? C'est vrai. Excellent. Merci, oui. گفتش که نباید فقط یک انتخاب، یک برنده داشته باشیم. نباید انتخاب هامون محدود باشن. باید همه اون حزب‌های مخالف بتونن صحبتشون رو بگن آزادانه. Et la dernière, d'après Rosalie, les révolutions sont souvent pacifiques. این صفت مهمه. پاسیفیک یعنی صلح جویانه، در آرامش، در صلح. میگه که به نظر روزالی، پس اینجا سریع جلوی دبخه بنویسید سولون. این دوتا با هم معنی هستند. یعنی به نظر روزالی آیا انقلاب ها معمولا صلح جویانه هستند؟ C'est faux. Excellent. Bravo. خودش گفتش که puis deviennent des émeutes qui sont plus violentes. که معمولاً خشن‌تر هستند. Donc c'est faux. Ok. Vous pouvez faire exercice numéro 2 chez vous. تمرین 2 رو میتونید
توی خونه انجام بدید. برید بچه ها متن رو یک بار دیگه بخونید، یک بار دیگه دوره کنید، ساختارهاش، کلمات مهمش، اونایی که هایلایت کشیدید رو دوره کنید. بعد بیاین تمرین 2 رو انجام بدید. و صفحه بعد هم یعنی صفحه 27 و 28 کلماتی هستش که با هم دیگه روشون کار کردیم، خوندیم، چه توی متن چه توی وکابولر ها. فقط بچه‌ها یه قسمت مهمی هستش dans la page 27 توی صفحه 27 le vote partie A la participation électorale. قسمت 4 قسمت le vote بخش 4 صفحه 27 la participation électorale. این مهمه، گفتم که با هم بخونیم قبل از اینکه لایو رو تموم کنیم. اول از همه به هم بگید بچه ها la participation qu'est-ce que ça veut dire؟ به چه معنیه participation؟ La participation qu'est-ce que ça veut dire؟